سلام دوستان عزیز، یگان کس پیدا که شد میخواستیم با روزی مادر با چند یک شعر چند مصرع تهنیت بگوییم. من یک نفر پیدا شدم، مثلا یک 3-4 نفر شود. بعد به هر حال همین نفرش هم نابود شدن نیستن. به هر حال زمین و آسمان از مادران است، جهان بیکران از مادران است. به مادران روزی ندارد. که چسب تلفن ما و گفتنه بودیم که زمین و آسمان از مادران است، جهان بیکران از مادران است. جهان به مادران روزی ندارد، همه روز جهان از مادران است. و من میخواستم که از زبان همه آبونچیان یعنی که همین صحیفه خود تمام مادران مهربان را که در هر گوشه کنار دنیا هستند تهنیت بگویم. و البته هدیه ما سخن از شعر است. سر اول میخواستم یک شعر برای مادرانی که از زبان فرزندانی که راهشان دور است، یعنی که در غریبی ها هستند، گفته باشم. سلام علیکم، خوش آمدید. بله ما من تاجیک گام میزنیم، به همه خاطر تاجیکیم. یعنی گفتیم شعر میخونیم از زبان غریب افتاده ها، فرزندان غریبه که نابسته در کجا هستند و از کنار مادرشان دور هستند. شاید در فدراسیون روسیه، شاید در امریکا، شاید در دیگر یعنی که گوشه های دنیا، و شاید در دیه هستند و مادرشان در شهر و مادرشان در دیه و آنها در شهر هستند. میگونم یک شعر میخوانم تا که مادران راه دور نیز یعنی که خرسند باشند. خوشگل بسیز ازبیچکا ایلی ازبک نمیدونم. خب زیدوری تو من بیمار، زیدوری تو دل بیمار ما چه، بروی تو همیشه زار ما چه، به دیدارت روم روزی رسیده که من پزمان آن دیدار ما چه. ندارم غمبری در روی عالم، توی تنها توی غمخوار ما چه، جدا بودن از آغوش تو مشکل، جدا بودن از آغوش تو مشکل، ولی مهجور و جان بیزار ما چه. مرا در دامن کوه زاده بودی، کنون دور از تو و کوهسار ما چه. بسا مشکل بود دور از تو بودن، زی دوری بی تو زار و خوار ما چه. منم فرزند تو دور از غریبی، تو را هر لحظه بر یاد آر ما چه. به یاد آورده زحمت های بیشت، دلم را خسته می پندار ما چه. بگذار که مادران مهربان و دلسوز همیشه در سری فرزندهای خود زنده و سلامت باشند. و باز هم یک شعر دیگر از نام فرزندای غریب برای مادران مهربان. مادر جان چشم و ابروی تو را پزمان شدم، من زیدوری شعله روی تو را پزمان شدم. قامتم خواب میکردم به راحت در سری زانوی تو، دور و خسته مانده زانوی تو را پزمان شدم. قامتم خم گشته گویا در غریبی مادرم، در غریبی قد دلجوی تو را
پزمان شدم. دل به یاد نان روغندار تو گم میزند، نان روغندار و خوشبوی تو را پزمان شدم. گرچه تو دوری ولی شکرانه گویم زنده ای، دولت و تاج سرم روی تو را پزمان شدم. بین مردم های هر گونه زبان ای مادرم، آن زبانی قند و حق گوی تو را پزمان شدم. کپیتان من نامم کوهزاد، اسمم کوهزاد. خب تشکر میگیم از آنهایی که با ما هستند و شاید شما اگران چیز درخواست، اگران شعر برای مادرتان یا برای دلبرتان و برای یک نزدیکتان درخواست میکنید و ما اجرا میکنیم، حتما از روی امکانیت مرحمت انتظاریم. ولی که امروز روزی مادر است، من میخواستم در تاجیکستان روزی مادر است، میخواستم برای مادرای عزیز یک شعرها خوانده باشم، ولی شما نیز درخواست خود را در کامنت نویسید، ما حتما اجرا میکنیم. بازم برای از نام فرزندان ره دور میگیم که غم مخور ای قبلگاهم، باز می آیم به نزدت. بی تو من بی سرپناهم، باز می آیم به نزدت. دست بر سوی خدا کن، تو برای من دعا کن، آیم به نزدت. من گناهکارم که اکنون می روم دور از کنارت. تو ببخشا این گناهم، باز می آیم به نزدت. هر گیاه خوش گردد دور از باران رحمت، بی تو مثل آن گیاهم، باز می آیم به نزدت. می روم گرچه به دوری من به امر زندگانی، بی تو زیستن را نخواهم، باز می آیم به نزدت. تمنا میکنیم که اونهایی که در کنار مادران خود دورند باز آیند به سوی مادر خود، بر سوی قبلگاه خود و به سوی تمام پیوندان خود. ایا مادر اگر خارت کنم من خار میگردم، ایا مادر اگر خارت کنم من خار میگردم. به گرد خاک پایت مادر را من زار میگردم. اگر امکانیت باشد الا شب زنده دار من، به گردت روز و شب ماننده پرگار میگردم. همه رفتن ها. عزیز یکم چرا اگر درخواست کنید مرحمت. و جز از همین کپیتان دیگر هیچ کس نمی نویسد یا گوش نمی کنند. ما مادرم جز تو نباشد غمگسار بحر من، مادرم غیر تو کس بحرم نسوزد در وطن. مادرم جانم هر روز و ساعت می شوم پزمان تو. مادرم دور از کنارت مانده بی طاقت شدم. مادرم در شهر مردم بی تو ناراحت شدم. مادرم کی باز بینم روی و چشمان تو را، مادرم کی باز بوسم
دست لرزان تو را. مادرم در کلبه تنگ خودت غمدار تو. مادرم خرسند هستی یا که دل افگار تو. مادرم گر یاد آرم هیزم پشت تو را. مادرم گر یاد آرم هیزم پشت تو را. مادرم گر یاد آرم چاک انگشت تو را. مادرم چشمم پر از اشک و دلم خونین شود. مادرم فرزند ره دورت بسا غمگین شود. مادرم گم میزند دل با خیال از کلچه خوشبوی تو. مادرم به تو شکرشمم ریخت مثل بحر شد. مادرم ای کاش بینم زودتر دیدار تو. مادرم تا روز دیدن باد یزدان یاری تو. مادرم کف کف دعایت مشکلم آسان کند. مادرم هر یک ثنایت مشکلم آسان کند. مادرم پس تو دعا ده بهر فرزندی غریب. مادرم پس تو دعا ده بهر فرزندی غریب. مادرم دارد نیاز این جگربند غریب. مادرم این زندگی سینه‌ام را تار کرد. مادرم جان مادرم جانم فدای جان تو. مادرم جان مادرم جان مادرم سلام علیکم. آقا چه کار خوشنود شد تمام شد؟ شهرزاد دارم بابا کن بشم است با دوستان. مادری مهنت قرینم به تو من دل کباب مادر جان. به تو من دل کباب مادر جان. به تو حالم خراب مادر جان. در جهانی که سر به سر درد است به تو هم در عذاب مادر جان. در نویسم به وصف تو کم باد 100,000 کتاب مادر. یای رخسارت نیست با تو شادم فرح دلم خرم. به تو چشمم پرآب مادر جان. محسن ولی سلام مدینه. تشکر. این 53 کس دیدوس یا اون کس نمی نویسد چی ما؟ اگه چی نویسید آخه من فقط در یوتیوب هم دیگه شبکه همینم به خاطر یوتیوب هم محکم شدگی پگاه باید درخواست فرستم. گفتم یک مادرای تبریک کنیم. اگر خب ای ماه یگانه مادری من در حفظ خدای پاک باشی. ای سبز ترانه مادری من در حفظ خدای پاک باشی. بر روی تو من همیشگی زار. روی تو من همیشگی زار. به روی تو خانه ام شبی تار. ای پرتوی خانه مادری من در حفظ خدای پاک باشی. خورشید که تا غروب پاشد نور به تمام روی عالم. خورشید شبانه مادری من در حفظ خدای پاک باشی. 11 کبوتری پرافشان 11
10 سبدی گلی بهاران، ما از تو نشانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. در سینه من زند همیشه، تا هستم و تا تو هم که هستی، مهری تو پاک باشی. گر هم نفسم نباشی یک دم، فرزند تو می مرد بناگه، از مکر زمانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. گر نیستی هم صدا برایم، یک عمر به گوش من نفارد، آواز چغانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. عالم که سراسرش پر از فند، از بحر خوشی این جگر بند، تنها تو بهانه مادری من، در حفظ خدای پاک باشی. تشکر مدینه، تشکر نکی یک 60 کس نشه، یک 17 کس، همین 17 کس شما نمی نویسن او که نمی بینن اینو چه خیل. خورشید زمین و ایزی جهان بیکران زن باشد، مرد است اگر پای ستون در خانه، شادیم چراغ خاندان زن باشد. گر بر سر زن جفا کند مرد، ولی آرام و لطیف و مهربان زن باشد. گر زن نبود رود غزل می خشکد، سرچشمه شعر شاعران زن باشد. خواهم زی بلا همیشه باشد ایمین، هرچند گه بلای جان زن باشد، هرچند گه بلای جان زن باشد. روز مادر بار دیگر تهنیت بود و آنها این 59 نفری که ما میبینم، یا نمیدونم این 59 نفر چه بگم، یوتیوب دروغ نشون میده. از این 59 نفر اگر یکان درخواست نشوندیم باز زیباتر میشد. پرپیو مرزا رحیم تشکر، خوش آمدید. با 20 نفر شد، این نمیفهمه اینا. امروز روز عزیز برای مادرها بیشتر میخوام شعر بخوانم از اشعار روان و ناروانم. بر درد همه دوا دعای مادر، صد تیره هر بلا دعای مادر. غمناک شوی اگر شبی نومیدی، بخشد به دلت صفا دعای مادر. صد باد خزان اگر به سویت بیوزد، سرسبز کند تو را دعای مادر. بر کور بر چشم و دلت ضیا دعای مادر. ای دوست من و تو را همی گرداند، از راه بد و خطا دعای مادر. به هیچ شک بدان اجابت گردد، از مرحمت خدا دعای مادر. کهزه سلسرا دعای مادر. ای مادری که هستی پشت و پناه فرزند، بر دوش خود بگیری جرم و گناه فرزند. از بس که مهربانی در این جهان فانی، هرگز مباد بینی روزی سیاه فرزند. هر شام و هر پگاهی دارید به دل تمنا، بیرنج و غصه باشد شام و صباح فرزند. فرزند اگرچی فرزند
اگرچه گاه بر جان تو جفا کرد، اما همیشه خیرخواه فرزند. یک لحظه از کنارش مادر اگر جدایی، بدهد تو را مشقت دو دست بر دعایی. دستی دعای مادر باشد سپاهی فرزند. ای کاش تا که هستی، ای کاش تا که هستم، دیدار تو نباشد دور از نگاهی فرزند. خب ما دیدن در کابوکی کم دارم.